جلال تو نمیخوای پاشی بروی؟ الان داداشم میاد، بابا مامانم شاید بیاد. جلال چرا اینجوری از خودت صدا در میاری؟ چرا خونه بازی ها چیه در میاری جلال؟ ساناز خانم چی؟ ساناز خانم؟ یعنی مهدی چی جلال؟ آی خدا مرگم بده، الان من واقعا از کار را جور کنم. آره دیگه، اینم که ساناز بود به سلامتی رسید خونه. مهدی چرا باز سلام نرسوندی؟ خفه شو راستا جلال. ببینم تلفن از کجا آوردی تو؟ راست میگی، من که با دایناسورا بودم، تلفنم هم خونه بود. این چه دست من؟ سارا آبجی اومده خونه، بعد الان ما توی دنیا گیر افتادیم. باشگاه همو جلال حرف میخوام. نزن، باید تکلیف این گوشی مشخص شه. یه چیزی تو این دنیای موازی اصلا درست یعنی چی نیست. جلال؟ میدارم میترسم. یعنی چی؟ شهروز یا همین الان جواب میدی یا من همین جلال همینجا میکشم. مهدی من چی کار کنم؟ با جلال کاری نداشته باش، این خط زمانی یه جورایی به هم ریخته که تلفنت اومده توی جیب خودت. واستا یه لحظه. این سه تا کارو نکن، تو با سنت انگوش بزرگتو نکن، چونه تو با آب سرد نشور، چونه تو با آب گرم شستی به من زنگ بزن. جلال اینا چیه گاهی گوش میدی؟ نمیدونم مهدی، این بابا بزرگ من عجب بچه بازیه توی دنیا. جلال خفه شو، شهروز نصفش مونده این بر. آره راست میگی. اون مرد داره چیکار میکنه؟ میخوای بزن سرمو بکنم تو پوتاره؟ نه میری با دایناسورا به فنا میری. پس گین تا بچه ها وقت نداریم. جلال بیا کمکم. بکش نه این که بده. نبینه بارو. مای شت توضیح بده، یعنی توضیح میخوام. این جلال موازیه که کتایون به یه طریقی اینو انداخته توی اون دنیا. حالا باید بفهمیم که چجوری اینجوری شده. یعنی چی؟ یعنی چی؟ من از کجا این اینم که بیهوش شد، چی کار کنیم شهروز؟ هرچی هست تو اون دنیای دایناسور اتفاق افتاده. مهدی باید هرچه سریعتر برگردیم به اون دنیا. نه خواهش میکنم، نه من دیگه نمیخوام اون زندگی رو. مجبوریم. پورتال رو باز میکنم، بپر تو، سری بریم برگردیم. اینا اینجا چی کار میکنم پس؟ اینا چی میشن؟ نترس، پورتال زمانی باز میکنم. اینجا تایم رو نگه میداریم، میریم اون بر میام. باشه جهنم، شهروز تو خودت ما رو بگاه دادی، خودت هم باید درستش کنی. باشه بپر تو. آی